با سلام و درود فراوان خدمت شما دوستان و همراهان عزیز. امیدوارم هر جا که هستید حال دلتون خوب باشه. آقای ایلان ماسک میگه when something is important enough you do it even if the odds are not in your favor. یعنی اینکه در واقع هر چقدر هم شرایط سخت بود باز همون کاری رو که برات مهم هست رو انجام بده. امروز میخوایم بریم زندگی نامه این مرد قرن 21 که واقعا به نوعی قرن 21 رو برای خودش به دست آورده رو با همدیگه ببینیم و بشنویم. شروع میکنیم با زندگی نامه آقای ایلان ماسک. Chapter 1 The Rise. در واقع قسمت اول رفتن ایشون به اوج قدرت. Elon Musk was born in the summer of 1971 in ایلان ماسک متولد تابستان سال 1970 است. South Africa. در کشور آفریقای جنوبی. From a young age, he was bullied pretty relentlessly by از یک سن کودکانه اون را همیشه آزار و اذیت می‌کردند. bullied یعنی در واقع کسی رو آزار و اذیت دادن، اونم relentlessly یعنی بدون هیچ گونه وقفه. kids at school for being scrawny and nerdy. دلیلش هم این بود که همیشه فکر می‌کردن ایشون فوق‌العاده نردی و خیلی به قول معروف ما به اصطلاح میگیم خرخون و اسکرانی، خیلی هم به قول معروف نحیف هم بوده بدنش. I was bullied quite a lot. I punched the face many times. Musk I got punched in the face many times. خیلی موقع مش می‌زدن تو صورت من. خود آقای ایلان ماسک موقعی که مدرسه بود. would later say that he's on the autism spectrum, though و اینکه ایشون در واقع در اسپکتروم و طیف اوتیسم قرار داشت. he was never diagnosed. البته he was never diagnosed یعنی هیچ وقت از نظر پزشکی معلوم نشد. It got really bad for young Elon. It got really bad for young Elon یعنی خیلی شرایط بد شد برای ایلان کوچیک. Like one time, He got beaten up at school once and so bloodied he had to go to the hospital. انقدر کتکش زدن که بعد کار به بیمارستان کشید. این رو آقای والتر آیزک میگه، یکی از بایوگرافی‌های بسیار معروف که این مستند هم بر مبنای کتاب ایشون هست در مورد زندگی نامه آقای ایلان ماسک. The scars were actually worse when he came home and his The scars were actually worse when he came home یعنی اون در واقع جاهاش خیلی بدتر هم بود وقتی رسید خونه، خونین و مالین شده. father made him stand in front of him and berated him for more than an hour, calling him stupid. و نکته جالب اینه که پدرش به جای اینکه ازش حمایت کنه اون رو گوشه دیوار قرار داد و انقدر سرش داد زد و به قول معروف اذیتش کرد و بهش گفت که چقدر تو احمقی که گذاشتی توی مدرسه کتکت بزن. Saying it was his fault. و گفت که تقصیر خودته. stories like this make me sick to my stomach. و واقعا داستان‌های این آدمو واقعا ناراحت می‌کنه. And you realize that the trauma and scars from this kind of abuse, both physical and emotional, they don't go away easily. و جالب اینجاست که در واقع این نوع صدماتی که این نوع تراماهایی که در کودکی بچه‌ها تجربه می‌کنند خیلی به راحتی از بین نمیره. Speaking of his dad, there's a lot of rumors that Elon came from a rich dad حالا نکته جالب از اینجا شروع میشه که خیلی شایعه هست که پدر ایلان ماسک آدم پولداری بوده who owned emerald mines in South Africa. که در واقع ایشون معدن‌های امرالد میشه زمرد، معدن‌های زمرد داشته در آفریقای جنوبی. And that he was set up to be successful because of family wealth. و در واقع ایشون به خاطر اون سرمایه خانوادگی 100% احتمال اینکه پولدار بشه خیلی زیاد. This isn't factually accurate. This isn't factually accurate. البته این از نظر فکت دقیق نیست. Elon's dad did import emeralds, بله، پدر ایلان واردات زمرد داشت. but there wasn't a lot of money in this family. ولی خیلی پولدار نبودن. Never owned a emerald mine. This is total bullshit. و خود آقای ایلان ماسک میگه که اینی که میگن پدر من یه معدن زمرد داشته کاملا شروور. If you want more detail on that, you can go check out our sources where we put the fact check for every one of the assertions in this video. Anyway, what Elon did have at a young age was a skill for computers and programming. اما چیزی که ایلان ماسک واقعا داشت این بوده که از کودکی
توانایی خیلی خبره‌ای داشت در کامپیوتر و برنامه‌نویسی. I taught myself how to program computers. I taught myself how to program computers. ایلان ماسک میگه من به خودم یاد دادم چجوری برنامه‌نویسی کامپیوتر انجام بدم. Because I wanted to program games. چون میخواستم در واقع بازی‌های کامپیوتری رو برنامه‌نویسی بکنم. At the age of 12, he invented a video game. و 12 سالش بود که یک بازی رو اختراع کرد. Do you remember when I was 12 and I و این برنامه SNL هستش که آقای ایلان ماسک میگه مامان یادت میاد که من این بازی کامپیوتری خودم درست کردم created my own video game? That he sold to a magazine for $500. و به یه مجله فروخت به قیمت $500. It was his first business move in tech. و این اولین قدم ایلان ماسک در دنیای تک بود. His first interest in space. و علاقه اولش به فضا. Around 12 or 13, I had come an existential crisis. میگه 12-13 سالم بود که با بحران وجودی روبرو شدم. Figured out the meaning of life. سعی می‌کردم معنی زندگی رو در بیارم. From an early age, Musk found meaning in the idea of the potential چقدر زیبا. میگه از دوران کودکی ماسک فهمید مفهوم ایده یک پتانسیل داشتن، در واقع پتانسیل رو پیدا کردن در ایده ها، اینکه ایده ها چقدر میتونن ارزشمند باشن. of humanity, what humans can do as a collective. اینکه انسان ها به عنوان یک جمع و یک بشریت و یک نسل میتونن چقدر تغییر ایجاد کنن. How we as a species have somehow been able to work together to explore the meaning of the universe. و اینکه در واقع ما به عنوان بشریت در کنار هم تونستیم مفهوم دنیا رو کشف بکنیم. خیلی نکته جالبیه. این در واقع اگر بخوام read between the lines بکنم، بین خطوط بهتون بگم، در واقع ایلان ماسک بر این باوره که ما در این حالا 5000 سال 7000 سال از زمانی که تمدن به نوعی به وجود اومده خیلی پیشرفت کردیم در اینکه مفهوم به وجود آوردیم، یعنی که این دنیا واقعا چی هست و رازهای این دنیا چی میتونه باشه. My motivation was that if we can expand the scope. و انگیزه من آقای ایلان ماسک میگه if we can expand the scope، اگر بتونیم اون زاویه دیدمون رو در واقع افزایش بدیم و گسترش بدیم Scale of consciousness. in the scale of consciousness و این بتونیم اون ضمیر ناخودآگاه خودمون رو افزایش بدیم We can find out the meaning of life. و بعد میتونیم معنی زندگی رو پیدا کنیم. I mean, you hear this and it kind of sounds overly grand. And it sounds overly grand. به نظر خیلی مثلا ایده الکی بزرگی میرسه ولی Kind of delusional, overly idealistic. انگار که طرف خیلی ایدئالیست گرا و فوق العاده متوهم هست، در واقع توهم داره، ولی But honestly, this is what motivates Musk from a very young اما این دقیقاً اون چیزی بود که ایلان ماسک رو بهش انگیزه داد از یک سن بسیار کم. age. And he doesn't bend on what he wants. و نکته جالب در مورد ایلان ماسک اینه که او خم نمیکنه اون چیزی که میخواد، یعنی کم نمیاره. And what he's willing to do to achieve it. And what he's willing to do to achieve it. و حاضر چه کارهایی بکنه برای رسیدن به هدفش. So he leaves South Africa when he's 18 and moves to Canada. در سن در واقع 18 سالگی از آفریقای جنوبی میاد بیرون و میره به کانادا. And eventually ends up in Pennsylvania. و بعد در آخر سر از پنسیلوانیا سر در ایالت پنسیلوانیا آمریکا. Where he goes to college and gets a degree in economics و اونجا میره کالج و مدرک اقتصاد میگیره و فیزیک. and physics. At the age of 24, he moves out to California 24 سالگی میره به کالیفرنیا to pursue a PhD at Stanford. که دکتراش رو در دانشگاه استنفورد. But he never starts the program. But he never starts the program. اون رشته رو شروع نمی‌کنه. Instead, he starts his first business. به جاش تجارت اولش رو شروع می‌کنه. میریم به چپتر 2 The X Factor. من یه نکته رو اینجا بهتون بگم. ما در هم روانشناسی هم در میدیا رسانه یه مفهومی داریم که از این به بعد زیاد میشنوید. The X Factor. اون فاکتور مجهول، اون چیزی که همه ما آدما داریم و کافیه اون رو پیدا بکنیم. اون باعث موفقیتمون میشه. اون فاکتور مجهولی که از کودکی در ما هست، اکثر معلم‌ها در ما نمی‌بینند، خانواده ممکنه در ما نبینه و همون رو اگر ما بتونیم پیدا بکنیم و رشدش بدیم، ما رو تبدیل به
دیوید بکام رو تبدیل به دیوید بکام میکنه، ایلان ماسک رو تبدیل به ایلان ماسک میکنه، استیو جابز رو تبدیل به استیو جابز میکنه، ابو علی سینا رو تبدیل به ابو علی سینا میکنه و اون آدم رو تبدیل به اون نابغه‌ای میکنه که همه آدم‌ها در زمانی که اون آدم نابغه شده در عجبن که این آدم چجوری به این موفقیت رسیده. اون فاکتور ایکس رو پیدا کرده. من به عنوان یک معلم تو این 25 سال همیشه این رو در حالا 4 قاره کشور مختلفی که کار کردم، در حالا ملیت‌های مختلف با افراد چینی، کره‌ای، آفریقایی، خاورمیانه‌ای، نمیدونم اروپایی، با هر صنفی، با هر ملیتی کار می‌کردم، همش به دنبال این بودم که در دانشجوی خودم اون ایکس فاکتور رو پیدا کنم. چون وقتی شما اون ایکس فاکتور فرد رو پیدا می‌کنید و اون رو نورش می‌کنید، اون رو پرورش میدید، اتفاقات بسیار خارق‌العاده اتفاق میفته. چون همه ما داریم این ایکس فاکتور. حالا بریم به ایکس فاکتور آقای ایلان ماسک. شاید برای همین آقای ایلان ماسک اسم توییتر رو عوض کرد به ایکس و این ایکس رو به این نوع عجیبش. به هر حال خیلی صحبت ها هست. بریم در ادامه چپتر دوم زندگی آقای ایلان ماسک رو ورق بزنیم. Okay, so I'm not going to go into the details of every one of Elon's companies خب من نمیخوام جزئیات همه شرکت ایلان ماسک رو بگم چون خیلی هست. because there are a lot. If you want a deep dive, read this very thick book. This was a foundational part of our reporting. اگر واقعا میخواید زندگی ایلان ماسک رو خیلی با جزئیات بخونید، حتما کتاب آقای والتر آیزک چاپ سال 2023 پارسال هستش رو حتما بخونید. من فقط پاورقی بهتون بگم که آقای والتر آیزکسن بایوگرافی دیگه‌ای هم داره که بسیار معروف هستن. ایشون واقعا یک بایوگرافر بسیار معروف هست که واقعا میره و قشنگ زندگی نامه آدما رو در میاره از زوایای مختلف. و در مورد ایلان ماسک هم کار بسیار جذابی انجام داده. ایشون داره میگه که اکثر گزارش که ما در این مستند به شما میدیم بر مبنای این کتاب هست. And it details the play-by-play on all of these companies. و قشنگ همه شرکت ها رو دونه دونه جز به جز رو بررسی میکنه. For now, let me give you a quick summary of the ولی بذار الان من به شما یه دونه سامری و بسیار خلاصه بگم. businesses this guy built to become one of the richest men on the planet. چجوری ایشون richest man on the planet شد، یکی از پولدارترین آدم‌های سیاره ما شد. His first company was called Zip2. اولین شرکتش اسمش بود Zip2. He started it in 1995 with his brother, و با داداشش این شرکت رو زد در سال 1995 who seems to have an affinity for cowboy hats. که عاشق کلاههای کاوبوییه. His company provided maps and business directories و نکته جالب اینجاست که شرکت ایشون به دنبال این بود که نقشه به وجود بیاره برای شرکت‌های مختلف. شاید برای ما الان عجیب باشه چون گوگل مپ استفاده می‌کنیم، ولی اون موقع منم یادم هست سال 95 اگر یه همچین چیزی رو ما می‌خواستیم واقعا کمک بود، چون اون موقع در آمریکا و کانادا ما چیزی داشتیم به نام یلو پیجز که توی کتاب یلو پیجز شما وقتی باز می‌کردید تمام اسم شرکت‌ها بود و آدرسشون بود، ولی خب آدرسشون به صورت نوشته بود و پیدا کردن اون خیلی سخت بود. یه همچین ایده‌ای حالا میدونم شاید الان برای نسل جدید قابل درک نباشه، ولی برای نسل ما خیلی ایده جالب و جذابی بود که در واقع ما میتونستیم روی، حالا اون موقع که تازه اینترنت اومده بود، یاهو بود، lycos.com بود، آلتاویستا بود، angelfire.com بود، ولی google.com وجود نداشت. اون موقع کسی میتونست بره و روی در واقع نرم افزاری که ایشون درست کرده بود بتونه مپ بیزنس ها رو پیدا کنه. for online newspapers. I know those words sound very strange to us now, but میگه الان خیلی عجیبه برای ما. like back in 1995, it was a huge deal. اما سال 95 یه چیز واقعا گنده‌ای بود. It almost was like the precursor to what Google Maps is today. و دقیقاً این پیش نیاز اون چیزی شد که گوگل مپ، اون پیش درآمدی شد بر گوگل مپ. And it was very successful. We helped bring online several hundred newspapers و ما تونستیم خیلی از روزنامه‌ها رو در واقع به صورت آنلاین بکنیم. that previously were only in print. و اکثر این روزنامه‌ها اکثرا فقط چاپ بودن. It was acquired a few years later for $307 million. و چند سال بعد 307 میلیون دلار به فروش رفت. $22 million of those dollars going right into Elon's pocket. و از اون 300 میلیون 22 میلیون دلارش رفت تو جیب ایلان ماسک سال 1995. Suddenly, Elon is rich. حالا ایلان ما بسیار پولدار شد. Receiving cash is cash. I mean, those Receiving cash is cash. پول نقد که به دست بیاری عشق و حاله.
Sure. Just a large number of Ben Franklins. He uses the money to start another company called X.com. و اینجا بود که شرکت ایکسی رو به وجود آورد. نه این ایکسی که الان توییتر هست، بلکه یک شرکتی به نام X.com. No, not that X.com. The first X.com. میبینید لوگوش هم آبی رنگ هست. Which you now know today as PayPal. چیزی که امروز شما بهش میگید پیپل. پس این پیپلی که آبی آسمانی و آبی سرمه‌ایه در واقع در ابتدا X.com آقای ایلان ماسک. So this is an ATM. What we're going to do is transform the. So this is an ATM. این چیزی که دارید میبینید ATM هست. ما کاری میخوایم بکنیم که این ATM بشه ATM اینترنتی. Traditional banking industry. It was basically an online bank. It was an online bank. یه بانک آنلاین. And it was revolutionary at the And it was revolutionary. و واقعا انقلابی به وجود آورد. time. So much so that in 2002 eBay bought it. و در سال 2002 شرکت ایبی این پیپل رو از ایلان ماسک خرید. For $1.5 billion. و 1.5 میلیارد دلار قیمت گذاشت. Elon got 180 million of those dollars. و ایلان ماسک 180 میلیون دلار این پول رو جیرینگی نقد به دست آورد. And now he's officially super rich. و الان دیگه واقعا So, رسما پول داره. رفته ماشین بخره فستست سریع‌تری. what to do with all of this money? And what to do with all this money? با این همه پول آدم چیکار بکنه؟ The answer for Elon Musk was to try out the craziest ideas he could think of. For him it was try out، یعنی try بکنه، تست بکنه the craziest ideas، عجیب ترین ایده ها. Well, I had like about 180 million from PayPal. وقتی 180 میلیون دلار از فروش پیپل هم گرفتم، I thought, I'll allocate half of that to SpaceX, گفتم نصفشو میذارم تو اسپیس ایکس to Tesla and Solar City. و بعد روی تسلا و شهر خورشیدی یا سولار سیتی. It should be fine. I'll have 90 million. Like, و بعد I'll have 90 میلیون، 90 دلار هم تازه میمونه واسه خودم. it's flat. I thought our probability of success was less than 10%. It would be foolish to think anything else other than that. و واقعا چیزی جز این احمقانه بود که من بیش از 10% رو بخوام واسه خرج کنم. Ever since he was a kid making video games about space, از وقتی که بچه بود بازی‌های کامپیوتری در مورد فضا براش جذاب. Elon has been motivated by this idea of humans expanding outside of Earth. و همیشه این ایده رو داشت که انسان‌ها باید برن به کرات دیگه و گسترش بدن قلمرو خودشون رو از کره زمین. Humans becoming a Multi-planet species. و انسان‌ها بشن یک موجودی که در سیاره‌های مختلف میتونه وجود داشته باشه. We would like to help make life multi-planetary. مولتی پلنتری باشه. یعنی بشر یک موجودی باشه که در سیاره‌های مختلف وجود داره. Extension of life to multiple planets. In the early 2000s, Tesla already existed. They were و اوایل 2000 بود که تسلا رو به وجود آورده و ایده ماشین‌های برقی. making electric cars, but they were kind of high-end niche sports cars. ولی اون ایدهش برای ماشین‌های برقی یه ماشینایی میشد که بسیار گروه کمی اون رو میتونستن به دست بیارن، اونها ماشین‌های فوق‌العاده اسپورت. Elon was really interested in this, so he came in as an investor and و وقتی وارد این بازار شد گفت من سرمایه گذارم. eventually became the CEO ولی بعد خودش وارد شد و مدیر عامل شد برای این ایدهش. with the vision of turning electric cars mainstream. و این ایدهش بود که بتونه ماشین‌های برقی رو تبدیل بکنه به چیزی که از یک نیچ و یک ایده خیلی محدود برای مثلا ماشین‌های ورزشی و ماشین‌های اسپورت و ماشین‌های در واقع حالا سرعتی و اینها بیاد و تبدیل بشه به چیزی که اکثر آدم‌ها مینستریم بتونن اون ماشین رو استفاده بکنن. این در واقع همه گیر بشه. And ushering a whole new era of transportation. و ایشون وارد کرد، آشر کرد و در واقع پیش قدم شد برای یک عصر جدیدی از حمل و نقل. But these ideas were more expensive than he anticipated. ولی خب در ابتدای راه مشکلات زیاد. یکی از اون مشکلات این بود که در واقع این ایده فوق‌العاده ماشین‌ها گرون از آب در. Things cost more and took longer than I thought. So خیلی بیشتر از اون که فکر می‌کردم هزینه ور شده بود این ماشین برقی. I had a choice of either put the rest of the money in or the companies are going to die. و من مونده بودم بین این دو راهی که خیلی پول بیشتری بیام تو این کار بریزم، بقیه پولمو بریزم تو این کار، یا اینکه نول کنم و این ایده از بین بره و بمیره.
His rockets kept blowing up. و تمام راکتاش هم منفجر میشد. به هر حال در جریان هستید که چند وقت پیش آقای ایلان ماسک موفق شد که راکت رو برای اولین بار در تاریخ بشری کاری بکنه که در همون نقطه‌ای که میره بیرون برگرده. خب بهتره بدونیم که سالهای ساله که ایشون روی این ایده داره کار میکنه و همش هم شکست میخوره. و نکته جالب اینجاست که چقدر ایشون شکست خورده ولی تسلیم نشد. His electric cars were devilishly complicated to نکته جالب اینه که ماشین‌های برقیش هم در ابتدا همینطور بود و فوق‌العاده این ماشین‌ها پیچیده بودند. manufacture. But Elon developed this addiction to risk ولی خب ایلان ماسک یک اعتیادی داشت به اینکه همیشه باید ریسک کرد and intensity that kept him pushing forward despite these challenges. و هر چقدر هم علیرغم این همه چالش‌ها اون سعی می‌کرد که باز به این ریسک کردنش ادامه بده. Tesla reinvented how cars were made. و برای همین هم بود که تسلا کاری کرد که در واقع دوباره خلق بشه ایده این که ماشین ها چجوری باید خلق بشن. Thanks to innovative technology به خاطر فناوری بسیار پیشروش in manufacturing, really clever engineering, با یه مهندسی فوق‌العاده هوشمند and a waterfall of government subsidies. و البته یک آبشاری از سوبسیدهای دولتی، یارانه های دولتی. He was able to skyrocket Tesla into one of the most valuable companies in اون کاری کرد که تسلا تبدیل شد به یکی از موفق‌ترین شرکت‌ها در بازار بورس. the world, overtaking every other car company by a long shot. تونست تمام شرکت‌ها رو زیر دست خودش قرار بده با یک مارجن خیلی زیاد. همونطور که می‌بینید شرکت‌هایی مثل تویوتا، وکس واگن، همه حتی فورد، اینا اصلا قابل مقایسه نیستن با رشد می‌بینیم 5 برابری که تسلا نسبت به دومین شرکت یا تویوتا داره. In just a few years. فقط در چند سال. And this company was weird. It wasn't obeying all the rules. و شرکتش خیلی عجیب غریب بود. اصلا از قوانین پیروی نمی‌کرد. Like there was almost no official marketing campaign. اصلا واسش هیچ گونه ستاد تبلیغاتی رسمی به وجود نیاورده بود. And Elon decided to make all of his technology open source. و همه فناوریش هم کرده بود اوپن سورس. اینش جالب. The patents were not copyrighted. و پتنت ها اصلا کپی رایت نداشتن. Anyone could see them and use them. هر کسی میتونست بره پتنت ها رو ببینه و استفاده بکنه. With the hope that the market for electric vehicles would take off. همه امیدش هم این بود که بازار ماشین های برقی یک دفعه به یک باره همه‌گیر بشه. And that the world would more quickly move away from the use of fossil fuels. و دنیا به سمتی بره و قبول بکنه که این ماشین های فسیلی دیگه نسلش به پایان رسیده. Would ultimately benefit Tesla. و بر این باور بود که اگر فرهنگش همه‌گیر بشه این میتونه به تسلا کمک کنه. So if somebody comes and makes a better electric car than Tesla, and it's so much better than ours that we can't sell our cars and we go bankrupt, I still think that's a good thing for the world. من خود آقای ایلان ماسک میگه این ایده‌مو انجام دادم توی مصاحبهش توی برنامه 60 Minutes که برنامه بسیار معروفی است در امریکا. میگه که من اصلا این کار رو انجام دادم به خاطر اینکه بر این باور بودم که اگر کسی بخواد بیاد ماشین بهتر برقی بسازه و من ورشکست بشم این بازم بهتره. ببینید واقعا افراد بزرگ، انسان‌های بزرگ اینجوری فکر میکنن. اصلا انحصار طلب نیستند. به دنبال این هستند که اون ایده، اون روش آموزشی، اون فرهنگی که بهش باور دارند همه‌گیر بشه. چرا؟ چون مطمئنند که این نگاه انحصار طلبی اصلا باعث میشه که اون ایده شما رشد نکنه. و من خودم رو یکی از شاگردهای این ایده ایلان ماسک میدونم که توی هر کاری شما همیشه باید به دنبال این باشید که اون فرهنگ سازی رو اول انجام بدید. چون وقتی اون فرهنگ سازی انجام میشه اون میتونه به شما کمک بکنه که یک کالچر، در زبان انگلیسی کالچر در واقع از کالتیویت میاد، از کاشتن میاد، از درو کردن میاد، از کندن زمین میاد. فرهنگ چیزیه که شما باید واسش تلاش بکنی، براش دون بکاری، براش در واقع جون خودتو بذاری، همه وجودتو بذاری. همونجوری که الان توی چهره ایلان ماسک شما دارید توی مصاحبه میبینید خیلی راحت میاد میگه من این فناوری ماشین‌های برقی رو خیلی آزاد گذاشتم. چرا؟ چون اصلا باور داشتم که میخواستم اصلا فرهنگ ماشین فسیلی از بین بره. و واقعا هم خیلی جالبه، شاید 20-30 سال پیش هیچ کدوم از ما فکر نمی‌کردیم
که ماشین‌های برقی در آینده‌ای اینقدر سریع اتفاق بیفته که الان دارید در همه جای دنیا می‌بینید. حالا پروز اند کانزش من کاری ندارم، خیلی بحث‌ها هست که حالا چه خوبی و بدیایی داره، ما در مورد اون نمی‌خوایم صحبت کنیم. در مورد این می‌خوایم صحبت کنیم که واقعا چقدر این مرد باور داشت به ایده‌اش و چقدر این نگاهش باعث شد که ماشین‌های برقی به این شکل و با این سرعت همه‌گیر بشه و طبعاً شرکت تسلا خودش هم بیشترین سود رو از این رشد ببره. These were bold, crazy moves. These were bold, crazy moves. اینا حرکت‌های بسیار جسورانه و دیوانه کننده‌ای بودن. But they were totally working. But they were totally working. اما واقعاً جواب. Meanwhile, Elon's space company was about to go out of business. و نکته جالب اینه که در همین حین شرکت اسپیس ایلان ماسک داشت در واقع ورشکست میشد. For SpaceX, the first 3 launches failed. ما در شرکت اسپیس اکس اولین 3 تا لانچمون در واقع با شکست روبرو شد. Just barely able to scrape together enough parts and money to do the 4th launch. دیگه واسه 4مین لانچ دیگه باید دست و پنجه می‌کردیم واسه اینکه یه کمی به قول معروف ابزارالاتی رو به هم جمع بکنیم تا بتونیم بریم واسه 4مین لانچ. And then, after 6 years and 6 months of بعد از 6 سال و 6 ماه اضطراب، stress and intensity, Elon's dreams of going to space started to come true. رویای ایلان ماسک بالاخره به واقعیت است. Explain a little bit more about how he did all of this, but من حالا توضیح میدم که چجوری این اتفاق افتاد. the big deal about SpaceX is that they created a reusable rocket. نکته جالب در مورد اسپیس اکس اینه که اونها یک راکتی استفاده کردن که قابل باز استفاده باشه. Every other rocket is disposable. You can چون هر راکتی رو که شما استفاده میکنید بعد بیفته سلاشگاه. only use it once, and چون فقط میشه یه بارش استفاده کرد it's very expensive. و خیلی هم گرون. But Elon proved that you could use a rocket and safely land it back down onto the surface of اما ایلان ماسک نشون داد که شما میتونی از یه راکت استفاده کنی که بره بالا و دوباره برگرده سر جاش Earth and then use it again. و دوباره ازش استفاده کنی. و این ایده واقعا انقلابی بود. Soon, SpaceX would be carrying NASA astronauts و چیزی نگذشت که اسپیس اکس تونست فضانوردهای ناسا رو با خودش ببره. and supplies to the International Space Station, بردشون به ایستگاه فضایی بین‌المللی. launching military satellites into space for the حتی ستلایت های ارتشی رو و در واقع نظامی رو تونست بفرسته برای پنتاگون. Pentagon, launching dozens of satellites up into space for commercial use. و 10 ها اینجا دازنز به معنای 12 نیست، به معنای 10 ها هستش. خود دازن میشه 12 ولی وقتی میگید دازنز یعنی 10 ها راکت های تجاری رو تونست بفرسته. And even launching the first ever private space flight for حتی تونست کاری بکنه اولین ارسال لانچ برای توریسم رو به صورت خصوصی. tourism. Space travel was officially reinvented. Space travel was officially reinvented. و واقعا رسما سفر فضایی رو ایشون دوباره خلق کرد، دوباره اختراع کرد. I think we're at the dawn of a new era, and it's I think we're at the dawn of a new era. ایلان ماسک میگه ما در فرج یک عصر جدید هستیم. a reason for people to be excited and و این دلیلیه واسه که مردم بخوان هیجان زده باشن. inspired to be human. Inspired to be human. به وجد بیان که انسان هستن. چه جمله زیبا. Okay, but what's crazy is that during all of this, Elon is also launching a bunch of other companies. و نکته جالب اینجاست که در حین همین کار یه عالمه شرکت دیگه هم داره ایلان ماسک به وجود میاد. Like the Boring Company, یه شرکت درست کرده، شرکت حوصله سربر، بورینگ کامپنی، which is trying to revolutionize traffic and که میخواد در واقع ترافیک رو منقلب بکنه، transportation by building smarter tunnels. که بتونه تونل هایی رو زیر زمین بزنه که این باعث بشه ترافیک از بین بره. Oh my God, it just hit me that it's boring, like boring into the side of a mountain. Oh my God, that just hit me همین الان فهمیدم چرا اسمش رو گذاشته بورینگ. right now.
This company also turned into like a blank canvas for Elon Musk to play out all of his childish, silly ideas. Like, و نکته جالب اینه که این ایده تبدیل شد به اون بوم نقاشی آقای ایلان ماسک که بتونه همه ایده های کودکیش رو دوباره زنده بکنه. مثلا فروش آتیش پرتاب کن، selling a flamethrower or this perfume that smells like singed human hair. مثل حتی یه دونه عطر ایشون بتونه خلق بکنه که بوی موی انسان میده. And yes, Musk uses his businesses as kind of a way to troll humanity. و نکته جالب اینجاست که در مورد ایلان ماسک این نکته رو هم باید بهش اشاره بکنیم که آقای ایلان ماسک شخصیت خیلی پیچیده‌ای داره. ایشون با شرکتاش یه جورایی داره مردم رو ترول میکنه، مردم رو داره دست میندازه یا مردم رو داره نجات میده، بشریت رو داره نجات میده. انگار بازی دوگانه میکنه با انسان. While also trying to save humanity. It's this behavior that a lot of people find refreshing. و همین هم هست که شاید خیلی بهش جذب شدن، چون ایشون مرتب داره ما رو به عنوان یک گونه جانوری، ما رو داره به عنوان یک نسل، ما رو داره به عنوان نسل بشریت همش داره بازی میده، داره در واقع با ما بازی میکنه و شاید برای همین برای ما جذابه And ends up getting a lot of attention و برای همین هم هست که خب خیلی توجه بهش میشه and becoming a marketing tool for all of his companies. و همین باعث میشه که یک ابزار بازاریابی داشته باشه برای شرکت‌هاش. He starts building Neuralink, which مثلا ایشون شروع کرد نورالینک رو به وجود آورد is designing a way for humans to control computers with their brain, که آدما بتونن کنترل بکنن کامپیوترها رو با مغزشون، which is already having some initial successes. که تونسته حتی یک سری موفقیت‌های اولیه هم داشته باشه. And now that Elon's company can easily go to space, he و حالا که تونسته با شرکتش انسان رو به فضا بفرسته، starts sending up these small satellites, 6,000 of them, تونسته 6000 ماهواره رو به جو زمین بفرسته that are orbiting the Earth. And he starts که الان orbiting the earth دارن میکنن، در مدار زمین هستن providing internet to remote places. و با اونها داره استفاده میکنه که به جاهای دوردستی که اینترنت ندارن خدمات اینترنتی بفرسته. جالبه ایده هاش دارید میبینید چقدر اینها داره به همدیگه وصل میشه و انگار یک مغز انسان پشت تمام این ایده هاست که به دنبال اینه که تمام اون رشد هایی که داره بشریت فکر میکنه میتونه به وجود بیاره رو به وجود بیاره. Arguably changing the course of the war in Ukraine. جالب اینجاست که همین ایدهش روند جنگ در اوکراین رو تغییر داد. By providing Ukrainian soldiers with internet تونسته کاری بکنه که سربازان اوکراینی اینترنت داشته باشن. during the initial invasion from Russia. مثلا اون اوایل حمله روسیه به اوکراین. Though that's gotten more complicated in recent months البته اون قضیه که پیچیده هم شده. as Russian soldiers have started to use در ماه‌های اخیر به خاطر اینکه الان سربازای روسی هم تونستن از استارلینک استفاده بکنن. Starlink, and it's a whole other rabbit hole. که البته این واسه خودش یه رابیت هوله. در انگلیسی وقتی میگیم رابیت هول یعنی چاله خرگوش. یعنی توش بیفتی دیگه نمیدونی از کجا میخوای در. Okay, but we're not done yet with Elon's companies. البته ما هنوز ایده هامون در مورد شرکت ایلان تموم نشده. He also co-founded OpenAI. ایشون حتی تونست همکاری بکنه در باز شدن این شرکت اوپن ای آی در سال 2015. Way back in 2015, who went on to make ChatGPT. که بعداً اون تبدیل شد به چت جی پی تی که یادتون هست. شما می اومدید و میزدید که چجوری میتونه به شما کمک بکنه، جملاتی رو مینوشتید و برای شما میتونست یه متنی رو بنویسه و بعد کم کم این چت جی پی تی تبدیل به این قولی شد که در سال 2024 میبینید. He later left the company over disagreement. البته ایشون بعداً از شرکت خارج شد به خاطر اینکه بحثش شد. And then has recently started his own AI company البته الان شرکت هوش مصنوعی خودش رو تأسیس کرد. called, you guessed it, XAI. و اسمش رو چی گذاشته؟ بله درست حد زدید. XAI. ایشون علاقه خاصی به این حرف X داره. Yes, the guy loves the letter X. بله ایشون عاشق حرف X. It's literally the name of several of his companies واقعا اسم چند تا از شرکتاشه. and one of his children. و حتی یکی از فرزندانش. بله یکی از فرزندان ایلان ماسک اسمش هست XAA خط تیر 12 ماسک. Each one of these ventures points back to Elon's childish idealism, this grand vision. و شاید میشه گفت همه اینا برمیگرده به کودکی ایلان ماسک که یک نگاه بسیار بلند، همتانه و جاه طلبانه‌ای داشت برای بشریت.
of testing the limits of what humans can do. چون همش به دنبال این بود که مرزهای بشریت رو بشکنه، که انسان واقعا چقدر توانایی داره رو بشکنه. Pushing our understanding of physics and working together to do crazy, amazing things. و بتونه کاری بکنه که ما ذهنیتمون نسبت به تمام چیزهایی که حتی در مورد فیزیک وجود هستی هست رو بشکنه تا بتونیم چیزهای شگفت انگیزی رو به وجود بیاریم. But then, after building all of these companies that are focused on pushing the physical limits, بعد از ساختن این همه شرکت‌ها که محدودیت‌های فیزیکی رو داشت میشکوند، of human potential, Elon in recent years has set his sights on reshaping another industry. اما الان ایلان ماسک داره به دنبال تغییر یک صنعت دیگه میشه. The richest man in the world is hunting for more. امشب پولدارترین مرد اومده برای شکار. چپتر 3. An offer of almost $44 billion to buy. ماسک's playbook. این وقتی ما در زبان انگلیسی میگیم playbook معنی‌های مختلفی داره. کتاب بازی در واقع اینجوری میتونم بهتون بگم. مثلا برمیگردید میگید yeah he's taking that out of for example his predecessor's playbook. دقیقاً اومده کارهای فرد قبلی خودش رو داره کپی میکنه. وقتی شما میخوای یک کاری انجام بدی، یک نقشه راه داری. اون نقشه راه رو ما بهش میگیم playbook. و حالا بریم به نقشه راه آقای ایلان ماسک در خرید توییتر. چپتر 3. By Twitter. All of Twitter. Is this all a troll or is this very real? Elon Musk has been portrayed as both a reckless, unethical billionaire. ایشون هم در واقع ترسیم شده به عنوان یک آدمی که میلیاردر بی اخلاقه. As well as a visionary who is changing the world for the فردی که در واقع دنیا رو داره عوض میکنه و فرد بسیار قابل ستایشیه. هر دو نگاه رو به ایلان ماسک ما داشتیم. better. And what you think about him probably comes from what you read about him. و نکته جالب اینه که شما هر ایده‌ای در مورد ایلان ماسک دارید برمیگرده به اینکه در موردش چی خوندید. And what you read about him was probably served to you by an algorithm. و چیزی که شما در موردش خوندید شاید شوکه بشید برمیگرده به اون الگوریتمی که اون نوشته یا اون مقاله یا اون مستند رو در اختیار شما قرار داد. نکته بسیار ظریف. This is how our media landscape works these days. چون دقیقاً الان صفحه رسانه‌ای زندگی ما اینجوری طراحی شده. همه ماها، من یه توضیح به اینجا بهتون بدم، در واقع در یک حباب‌هایی قرار گرفتیم. علایق ما یک حباب‌هایی رو به وجود آورده که ماها در اون حباب‌ها داریم سیر و سلوک می‌کنیم. من فقط یک ایده‌ای بهتون بدم شاید جالب باشه. خیلی موقع‌ها دوستان من وقتی سوشال میدیای منو نگاه میکنن میگن که چقدر اکسپلور تو جذابه، چرا اکسپلور ما اینقدر بورینگ و حوصله سربره. حالا این برای مزاح بود ولی شاید براتون جالب باشه. باید خودتون رو تست بکنید با فضاهای مختلف. من از قدیم و ایام عادت داشتم در مورد مسائل سیاسی، در مورد مسائل علمی از یک زاویه به قضیه نگاه کنم. اگر مثلا یه مثال ساده برای مخاطبون میزنم، اگر یه مسئله سیاسی راست یه حرفی میزنه، چپ یه حرفی میزنه، من هیچ وقت اگر حتی نظر خودم به راست متمایل باشه یا به چپ متمایل باشه فقط حرف چپ رو گوش نمیدم یا فقط حرف راست رو. سعی میکنم اون موضوع سیاسی رو از دو طرف در آن واحد، یعنی اگر یه دونه یوتیوب نگاه میکنم در مورد نظریات راستگرایان در مورد یک قضیه، سری میام به قسمت چپ، چه فارسی باشه چه انگلیسی، چه اون خبر رو از فاکس نیوز نگاه بکنم چه از MSNBC، و با این سعی میکنم این حباب خودم رو هی بزرگتر و بزرگتر کنم. به شما هم توصیه میکنم این کار رو بکنید. چرا؟ چون این حباب ها میتونن خیلی خطرناک باشن. من هرچی میگذره میبینم در برخورد با آدم های مختلف با حباب های کوچکتر و کوچکتر و کوچکتری دارم. آدم هایی که زندگیشون انقدر دیگه حبابشون کوچیک شده و انقدر اکسپلورشون کوچیک شده، انقدر سفیرشون کوچیک، چون یادتون نره تمام این فناوری ها انعکاسی هستن از مطالعات قبل از دوران اینترنت شما.
یعنی هر چقدر در دوران قبل از اینترنت شما مطالعه داشتید، الان سوشال میدیای شما گسترده تره. هر چقدر در دوران قبل از اینترنت سوشال میدیا و مطالعه شما محدود بوده، سوشال میدیای امروز شما هم محدود شده و برای همین باید خیلی مراقب باشید، چون تمام این حتما توصیه میکنم سریال وست ورلد رو ببینید. میبینید که این سوشال میدیاها یک الگوریتمی از شما داره میسازه، یک در واقع اوتاری داره از شما میسازه و شما دارید تبدیل به اون اوتار میشید. خب من در همین حد بگم، بیشتر وارد جزئیات نشم، فیلم ترسناک نشه. برای همین فقط توصیه میکنم بهتون، یک، مطالعه‌تون رو فراتر از یوتیوب و اینترنت قرار بدید. یک. دو، سعی بکنید که در واقع منابعی که به دست میارید رو گسترده بکنید. حتی حرفای مخالف رو گوش بدید، اذیت نشید از اینکه حرف مخالف رو میشنوید، چون همون باعث میشه که اون حداقل الگوریتم شما یه کمی بازتر بشه. و اینجا در واقع ایشون داره به این اشاره میکنه که اون لندسکیپ میدیای ما خیلی خطرناک شده. یعنی همه ما شدیم یک سری حباب‌های کوچولو، تو این حباب‌های کوچولومون داریم سیر و سلوک میکنیم و اصلا از دنیای بیرون از حباب خودمون هیچ خبری نداریم. And it's getting us deeper and deeper into trouble. And it's getting us deeper and deeper into trouble. و ما رو داره همینجوری عمیق‌تر و عمیق‌تر توی مشکلی. Which is a major theme in this video. Which is a major theme in this video. و من این تم خیلی اصلی هست در این فیلمی که برای شما تهیه کردم. But it's also in line with the sponsor of today's video. و البته این مربوط میشه به اسپانسر این فیلم. از اینکه امروز با من همراه بودید با این مستند از شما ممنون هستم. بهتون توصیه میکنم حتما ادامه مستند رو ببینید و مستندهای شبیه اون در مورد زندگی نامه ایلان ماسک. براتون بهترین ها رو آرزو میکنم. تا دیداری دیگر شما رو به خدای منان میسپارم. امیدوارم همیشه شاد و سلامت باشید. Have yourself a great night and good night and bye bye.